با سلام خدمت بینندگان. یه سوپ خیلی خوشمزه داریم امروز براتون. سوپ سبزیجات خونگی. مواد لازم: زنجبیل خرد شده، شلغم خرد شده، کرفس، هویج و سیب زمینی. کره انداخته میشه توی قابلمه. اینم از قبل یه مرغ میپزید، آبش رو جدا میکنید و اونم که گوجه و نمک و این چیزا. یه مقدار خیلی کم هم آرد داریم، میریزیم اضافه میکنیم به قابلمه. غلظت سوپمون میره بالا. آب مرغ رو اضافه میکنید به آرومی. ساره مرغ هم بهش اضافه میکنیم. شروع میکنیم به اضافه کردن سبزیجات خرد شده. سرما خوردن شلغم و زنجبیل بسیار خوبه برای سرماخوردگی. همه چی میشه، نخود فرنگی میشه، قارچ میشه. که مثلا ایناش هم رنده کنیم و بود کرده. آره. من فرنگی میکنیم. تر فرنگی اضافه کردیم. قسمت سفیدشه که جوش اومد درش میذاریم و میذاریم بپزه. پس تا موقع برمیگردیم. خب برگشتیم. این سوپمون قشنگ پخته. یه ذره که به آخرش مونده ربمون رو بهش اضافه میکنیم که رنگ خوبی بگیره، خوش رنگ بشه. بعد یه مقداری که دیگه دوباره پخت با ربه آماده میشه. مثلا جعفری اگه دارن خرد کنن توش بریزن. آره بسیار خوشمزه میشه. پس دوباره برمیگرد. خب سوپ ما کاملا جا افتاده، آماده است. همونطور که میبینید خیلی خوش رنگ و غلیظ و عالی. امیدوارم که لذت برده باشید. تا برنامه بعد، خداحافظ.